چه خبر تو آقا، چی کار داری میکنی؟ داری بمب خونسا میکنی یا بادکنک باد میکنی؟ یا همه رو حروم کردی ترکی؟ آقا این بادکنک ها هم چینی شده، همینجوری سنبل کردن دادن بازن، این وقت فرت باد میکنی یا وقت زرب میترکه؟ یعنی چی شما این ماسپسک برداشت کردی دل اینایی داری باد میکنی؟ بابا جو بادکنک این یکم کمتر باد بزن، زودتر باد شه، منم برم به کارم برسم، دینم شده. ما اهل سنبل کاری نیستیم، شما هم یک سال قبل آرشگاه ماشین رو آماده از تحویل بگیر برو. درش میدم آقا، برو درش میدم. ببین من بعد در شما توضیح بدم، من الان باید برم برگه آزمایشو بگیرم، اگه برگه آزمایش نباشه عقد عقد نمیکنه، میفهمی چی میگم؟ آها اونا سنبل نمیکنن، ما سنبل کنیم. بده من خودم باید بزنم. بده من این کاره نیست. نه از اول بگو به مشتری. حالا این یکیش گرفت، بده من. بده این یکی چی؟ آقا داماد، گل آماده است. بله، بگیر. سلام، صبحتون بخیر. امیدوارم که خوب دیده باشید و پاپای خوبی دیده باشید. جانم آماده شد. اینم دسته گل زیبای شما. ببینید خوب شده، همون که می‌خواستید. بله، عالیه. خیلی ممنون. فقط جسارتاً این یکم زایه نیست من این دستم بگیرم مجلس اصلی رنگش رو اینو نگاه کنه. شما اصلا نباید این دستون بگیرین، این دسته گل عروسه، اینو میبرین آرایشگاه میدین به عروس خانم. آها میگم چرا اینجوری هست، این همی که عروس میگی دست به آخر مجلس اینجوری میدازم بالا. بله الان یادم اومد. بله چقدر قشنگه. فقط قربان یه چیزی، من چون یکم دیرم شده، من قبل از آرایشگاه باید برم آزمایشگاه. این رفیقتون هست، این همکارتون که داره بادکنک‌ها رو باد میده، این داره هم بادکنک‌ها رو به باد میده، چون داره این پرباد میده بادکنک‌ها رو. میدونی اگه که این یکم کم باد بده همینجوری هم زود باد میده، یعنی تون تون باد میده، اینجوری نه سیخ میزنه نه کباب میزنه. ما میدونیم بزنیم. اگه قرار بود که ما می‌خواستیم سنبل کنیم که اصلا مشتری نداشتیم. متوجه شدی چی باد دادن؟ بله. سلام عرض شد. سلام علیکم. بنده رو به جا آوردین؟ بله بفرمایید. دست شما درد نکنه. آقا آخه این درسته، تو این شرایطی که من گرفتارم از شما خواهش کردم اون برگه آزمایش منو با یه آژانس بفرستین، شما نفرستین، من مجبور شدم با کوچلوار دامادی تو روز عروسی به جای آرایشگاه بیام آزمایشگاه از شما جواب بگیرم. این درسته انصافا؟ اون جواب آزمایش ما رو بدین بریم. این جواب آزمایش رو با آژانس نمیتونستیم براتون بفرستیم. ده. پس من پول آژانس رو حساب کردم باهاتون. حالا شرایط فرق میکنه. این آزمایش مورد بره. مورد؟ ببخشید من مورد دارم یا خانمم؟ ترکیبتون مورد دارین. شما اگر ازدواج بکنین بچه دار بشین، بچه اگه به سمت شما کشیده بشه ناقص میشه. یه دقیقه اینو نزنید، یه لحظه من جواب میدید، مگه من ناقصم که بچه به من کشیده بشه ناقص میشه؟ اینو جواب آزمایش میگه، من نمیگم. شاید دستگاهاتون مورد داره، ببخشید، شاید تشخیصتون مورد داره، شاید این نمونه آزمایشاتون جا به جا شده، شاید جوابا جا به جا شده، یا اصلا شاید این آزمایش من نیستین، شاید اسم من اشتباه زده روش، شما یه بار چک کنید. ما همه مورد داریم، شما مورد نداری. پس چی؟ بفرمایید. معلومه که من مورد ندارم.
من یه عمر بدبختی کشیدم، سختی کشیدم تا برسم به این روز که روز عروسیمه. و شما میگی نمیشه؟ اصلا شما میدونی من چی کشیدم؟ شاید همینی که کشیدی رو جواب آزمایش اثر گذاشته عزیزم. از خودم میگیره به خودم تحویل میده. آقای محترم، من جرئت نمیکنم تو این هوای آلوده تهران بخوام نفس عمیق بکشم. بعد شما میگی اون چیزا؟ منظورم اینه که کلی سختی کشیدم تا بخوام مراسمو برپا کنم. بعد شما به همین راحتی میگی نمیشه؟ چرا متوجه نیستی؟ بچه دار بشی بچت ناقص به دنیا میاد. این آزمایش میگه، من که نمیگم که. آقا ببینید این آزمایشاتونو ببندید. بشه تخته کنید بابا. دکتر. من دکتر نیستم. باشه پرستار، هر سیکل که دارید که برای اینجا وایسادید. آقای محترم، آقای با شخصیت، تو رو خدا تا کسی نیومده به حرف من گوش بدید. بی زحمت شما این آزمایش رو تایید کنید، بعد به من یه برگه بدید. یه برگه بگید من اینجا تعهد میدم که به هیچ وجه بعد از ازدواج بچه دار نمیشم، حتی اگر خانم هم خواست من میذارم تو دهنش، میگم بچه نمیخواد. شما فقط اینو تا کسی نیومده تایید کنید. قشنگ نشون میده شما مورد دارین ها. بفرمایید آقا، بفرمایید. من هیچ چیز نمیگم، دهنم وا نمیکنه. میگه مورد داری، مورد داری، خودت مورد داری، آزمایشت مورد داره. بیرون از زمین حتما مورد داری. میگم مورد داری، خودت مورد داری. میگه بیا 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 مورد داره. بیا اینجا، بیا اینجا. حمید، صد بار بهت گفتم، صد بار بهت گفتم بابا این لعنتی بلا تکلیفه. اصلا معلوم نیست این چیه؟ تخته، مبله، چه کوفته زرماریه؟ من نمیدونم تو چجوری شب روی میخوابی بابا. یا این آدم جا بنداز رو زمین بگیر بخواب، یا برو یه دونه تخت بخر که شبا که میخوابی هم خیال من تخت بشه هم خیال تو تخت بشه، که این منجره تو رو پرت نکنه اون ور ماره ذره ترک کنه. ترسیدم. ببخشم، نمیشم. اگه بخرم بعد نگار بخواد جایزه بیاره، بعد اینو بندازمش بیرون. تقصیر این نیست، من انقدر روش وول میخورم این نمیفهمم من میخوام بخوابم یا بشینم. خب یه کاری کن بفهمه. تو اینجوری هم زیرت خیس میشه، هم روزه یه دونه پارچ میشکنی. اشکال ندارم، آب روشناییه. اون برای یه لیوانه، نه یه پارچ. باشه، یه پارچ باشه که بیشتر روشنایی. بس سنابی میاد شهر چرا بود؟ عبود تو کنه خواهد بایست باش اینا رو چی شکن؟ من شکنده، من غلط کنم. چی شکندی تو؟ بیا باش، یواش، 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 بیا بیا، آنون بیا. سرویس بوده تو پاد نرفت که؟ بشینم اونجا، خدا رو شکر. خیلی ترسیدم همینجور. صحبت بخیر همونجور. صحبت شما هم بخیر. خواب دیدی؟ خواب نم، کوچلوار دامادیمو پوشیده بودم. رفتم دم گل فروشی، وایسادم ماشین عروسی دارم گل میزنم. بعد یه دفعه زنگ زدن گفتن که بعد اول بیا جواب آزمایش رو بگیری. خب چه ربطی داره به هم؟ خب اگه که جواب آزمایش رو نگیری عقد نمی کنن. حالا عقد کردیم؟ رفتم پیش دکتر همین آزمایشگاه. دکتر داشت دریوری میگفت، گفتش که شما ترکیبتون با هم دیگه نمیخوره، یعنی آزمایش ایراد داره. اگه بعدم بخوای بچه دارشی بچه ناقصشه به تو میکشه. من رفتم یقهشو گرفتم پشت کانتر کشیدمش بیرون، میخواستم بزنم بکشمش که دستم رفت تو پارچه، خواب بیدار شدم. تو میکشتی؟ تو یه عروسی داری میکنی همه ما رو کشتی. خب یکی هم روش. اما پرویز اگه من برم آزمایشگاه جواب آزمایش ایراد داشته باشه اون وقتی اگه نتونم ازدواج کنم؟ آزمایش ایرادی نداره مگر که تو اشکالی داشته باشی. بالاخره پدر مادر خدا بیامرزه یه نسبت دوری با هم داشتن دیگه. ازدواج فامیلی هم میتونه رو بچه چون که تو باشی یه تأثیری داشته باشه. همید واقعا؟ بله واقعا. نکنه خوابم تعبیرشه. زمان ما که نه آزمایش بود نه چیزی، اصلا این چیزایی که الان هست اصلا نبود. طرف بچه دار میشد، بچهش به دنیا میومد صحیح و سالم. الان چی؟ گوجه فرنگی بیمزه شده، چه برسه به بچه؟ بذار به کارم برسم همینجور. اما من دارم با تون جدی حرف میزنم. منم دارم جدی جواب میدم همینجان. الان اول میبینن کی به کی میخوره، بعد میرن برای رژیم غذایی که بچه دختر بشه یا پسر. یعنی از شیش ماه قبل میدونن بچه شون دختره یا پسر. مادرم که از سه ماه قبل دست به سیاه سفید نمیذاره،
دیارش هم چیه؟ توت فرنگی ونزوئلا و آلوئراس. تیم پزشکی هم بررسی میکنن که بچه به دنیا بیاد. بیاد خب بابا اصلا تو سر این چیزا نرو همین. این همه آدم تو دنیا ازدواج کردن یکی شب تو. الو سلام نگار، صبحت بخیر. صبح تو هم بخیر. خوب خوابیدی دیگه؟ نه بابا انقدر بد خوابیدم، انقدر دراز شدم نشستم فکر کنم رکورد دراز نشست گینس رو ارتقا دادم. دم صبحم که یکم از چشم گرم شه یه خواب بد دیدم، خواب پریدم. چرا چی دیدی مگه؟ آزمایش دیگه نگار، تا این جواب آزمایش نگیری من خیالم راحت نمیشه. حالا خوبه تو اعتیادی چیزی نداری. عزیزم من هفت خان رستم رو رد کردم تا به تو برسم، این خان آخره، هر جوری شده باید ردش کنم. بابا مگه این دکتر رفیقت نیست؟ یه زنگ بهش بزن بگو کالبد شکافی که نمیخوای بکنی. این جواب آزمایش ما رو زودتر آماده کن. اولا که فقط جواب آزمایش که نبوده که آزمایش ازدواج. بعدم این که من چه زنگی بزنم؟ صبح پاشدم دیدم خودش پیام فرستاده که جوابتون حاضره. بعد از اون خودت بیا بک. دیدی یه چیزی هست؟ بگن خودشون جواب آزمایشو میفرستادن. ببین بشی اسپده بگو الان میام جواب آزمایش ازت میگیریم. بابا زشته اینجوری میگن، حالا اینا ندید بدیده هولن. تو خب تو بگو شوهر من هوله ندید بدیده، الان میام جواب آزمایش ازت میگیریم. آخه حمید جان من اصلا زنگ بزنم چی بگم؟ میگم خودش پیام داده گفته که جواب حاضره، جاشم که بلدی، بعد از اون برو بگیر دیگه. خب به من که نمیدن که، من نمیتونم تنهایی برم، بعد یا عروس یا یک خانواده عروس با هم باشن. من که باید برم سر کار، میگم بابا باهات بیاد. داری همون یه بار که اومد آزمایشگاه بسته، یادت چی کار کرد؟ از همه یه آزمایش ادرار گرفتن، یه آزمایش خون. بابا که همونده منو بفرسه اسکن سه بودی. بابا مگه نمیگه اسمس داده؟ یه دقیقه ما هم میگه زنم میریم میگیریم میایم دیگه. ای بابا این دوباره استارت نمیخوره. قطع کن قطع کن، بذار من زنگ بزنم ببینم بابا اینا کجا، بیان یه خولی اینو بدم من را بیفتم برم. خب عزیزم به جایی که ماشیت این هم ببری کارواش، برو بده یه باتری براش بخر. میخوای الان من بیام؟ نه بابا نمیخواد. خب ببین یه کاری کن، من الان عمرو برم میدم از این ور میبرمش آسایشگاه، از اون ورم خودم میام آزمایشگاه. خب ای ماما اینا هم رسیدن همه الان. تو از اون ور بیام اون ور. باشه باشه خدافظ. سلام. باز این روشن نمیشه. سلام چی شده بابا؟ روشن نمیشه باز. عمو جون میشه زودتر از اون ور بیاین این ور که من آمادتون کنم ببرمتون اون ور؟ من خیلی وقتی کارم تموم شدش، منتظر بودم که حرفاتون تموم بشه بعد بیام بیرون. گفتم شاید خصوصی باشه نخواهیم من بشنوم. اینه همه رو شنیدین؟ آخه من عادت ندارم فارکوش بایسته، اصلا از شخصیت من به دوره. باشه باشه من غلط کردم ببخشید، فقط همون زودتر آماده شیم بریم. میخوایی بری جواب آزمایش بگیری؟ دیدین همه رو شنیدی؟ خب میشنوم دیگه، کرکه نیستم اصلا، تو برو من میمونم. ای بابا عمو جون من، عمو من کار دارم، زودتر آماده شیم بریم. آه من صابونمو میخورم بعد میرم خونه خودم، جاییم نمیرم. برو تو، برو به کارت برس. عمو یاد دربند من نباش، برو. ببین صابونه رو الان خوردی، همینی که من دلشورتو میزنم جان من، زود آماده شو بریم. عمو میخوای منو بندازی یه گوشه سلفون بکشه خیال راحت بشه؟ عمو غلط کردم، من منظوری نداشتم، ببخشم من نوکر دارم. عمو نمیخواد همش دنباله یه بهونه است که منو ماچمالی کنه. یه بار دیگه جون گفتم نمیخواد ماچمالی، به جای ماچمالی پشتم نوکر دارم. عمو باشه اون بالا قشن چنگ بزن. باشم اینجوری هم بالا بالا بودی خیلی باشه. کدوم بر چنگ بزن؟ خوبه خوبه اینجا خوبه. یه پایین رو ایزه دیگه ناراحت نشه دست منو. نه یه پایین زده کلاجو ول نکن الان، بذار سرعت بگیره بعدن. بابا خیلی چرا راه نمیافته اصلا تو سرزمین؟ بذار آها برو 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 کلاجو ول کن. بابا زنگ بزن تعمیر روشن نمیشه، روشن کنه تعمیرگاه نمیخواد چیکار کنیم؟ ما زنگ بزنیم تعمیرکار. تعمیرگاه نمیخواد بابا جون. کجا روشن نمیشه؟ وسط خیابون موندی؟ آقا بله میشه یه هند بدی؟ آقا خیلی ممنون، یه دست بزنیم به این ماشین. دستتون درد نکنه بابا جون. برو بشین تو. خیلی ممنون. دستتون درد نکنه. نیم بابا روشن برو سوار شو. کلاجو تا ته بگیر. بیا بابا
بیاین اول. آها بیا بیا برنده تو برنده تو روشن جوش والا اینا اینجا بودن بودجه میدن عوض کنم کی؟ سب کن بابا آقه برسن آخه همش با آقا دستون درد نکنه خیلی ممنون خیلی ممنون آقا نون بفرما قربان دست شما درد نکنه دستتون درد نکنه مرسی قربونت برم زحمت کشیدیم بابا خیلی ممنون از بفرما دست شما درد نکنه بفرما قربونت برم آقا بفرما زحمت کشیدی آقا خیلی زحمت کشیدی بسته است؟ میگم این موقع هم زشت زنگ بزن میدونم تو برو برو به قرارت برس برو شما من نشناختی تا این در باز نشه شما نری تو من خیالم راحت نمیشه نمیرم بابا من یه جوری میرم تو هیچ کس نمیفهمه تو رو به کارت برس برو نگران من نباشم میچون برو نه امو نمیرم نمیری؟ نه میگم برو حمید نه امو دیگه اینجوری خیالم راحت نیست چی؟ امو نه جو امو جو جونه من امو اونجوری نه امو جونه من امو ولی یکی رد میشه فکر میکنم ما دزدیم اینجوری هم فکر میکنم ما گداییم برو اونجا باشه حواست به مردم باشه من کارم بکنم چه عادی هم باش حمید اگه بهت نمیگم عادی باش این عادیه آره غیر عادی باش همینجوری باش اینجوری تابلو نه نه همینجوری باش برو برو موازه همه چی باش خدافز موفق باشی خدافز سلام. هی هولم هولم چرا دیر میکنی؟ نه اینجوری نه. ببخش. شهر در بیر هنرمشه ایکی سلام خوبی؟ سلام. بیر فکر چیم؟ سلام حالت خوب. سلام. اصلت. اصلت. شما با باشیم. خانم شما تشریف داشته باشیم. آقای صادقی خانم گریزی نسب. خانم کمالی مردم به اون شما زنگ بزنید بگیم بر جواز باشه چون تا آخر هفته حتما تشریف بیارم ولی دیگه به دردمون نمیخوریم نگار جان ببخشید نگار آه توی دقیقه به اون معلوم اونجا نمیتونم جواز مایی شدم چرا؟ بخاطر نیست الان ساعت جوابا نیستم همه شما ایش نستم گفتم شوهرت هم نیاد مردا یکم به همچین شلوغ کنن چرا مایی چی شده که شلوغ نباید بکنه هیچی نشده این جواب آزمایش ازدواجت ایشالله که مبارک باشه به سلامتی به به همین خوبه؟ شیرینش یارت نه آره؟ آره عالیه خب چی میگی تو من ساده کردی تو اتاق؟ فقط این که شما یه آزمایش چکاپ کامل هم داشتی هم تو هم شوهرت آره که یه مشکل ژنتیکی دارم اختلال در ژن از طرف من یا از طرف اون؟ خودت عروس خان تو چرا میگه همه چی خوبه میتونی ازدواج کنی هیچ مشکلی نداره یه دقیقه بشین برای توضیح بدم بشین
ببین، یه اختلال ژنتیکی یا از پدرت بهت منتقل شده یا از مادرت بهت منتقل شده، ولی اینکه تو الان خودت ناقلی. ببخشید، اضطراب داریم؟ بله، خیلی. داشتایی؟ نه، من نایمه آزمایش بدم، منم جواب آزمایش هم بگیم. این گفتن جواب آزمایشت من پیه شلوغش کن، بدش به پناه، یه بار دیگه میگیرم. یا چیه بخورم؟ آب این دونه از تازه است. نه، نمیخورم، ممنون. تازه است، دهن نزدم، خیلی خوبه برای آب. برای چی خوبه؟ بخور، بعد بگیرم. برای دوزه تو. دوزه چیه؟ منظورم، باید احتیاط نداریم، باید منطق نیستیم، کمش میکنیم، یه روز خواهیم. آقا درست صحبت کنم، احتیاط ندارم. من اونم جواب آزمایش ازدواجم بگیرم ببینم میشه نمیشه. شما یه احتیاط داری؟ پس آبا این دونه خواستی بگیر پناه؟ ببخشید آقا، میخوام بگیرم برای نه، نیاز نیست. از اون بر بابا، از اون بر این همه که از اون بقل میدی؟ الان میام، الان میام. خدا بس خانم مهندس، الان میرسم خدمتتون، ببخشید. ببین، بایسته ببینم. من که نمیدونم سر در نمیام از این. من بگو تو اتاق چی شد، چی گفت بهت؟ گفت اگه دیگه نامزدت هیچ بهونه ای نداره که بزنه زیرش، مجبوری بگیرتت دیگه. چون آزمایشتون هم مثبت، هیچ مشکلی نداشت. جون من راست میگی؟ بله. راست میگی نگار؟ بله. راست میگی؟ بله. خدا اتاق خدا. دیگه چقدر آروم میای. الو همی؟ جانم بگو. صدامو داری؟ آره، بگو. ببین، یه دقیقه باش سلام کنم، یه چیز بهت داشت میکنم. داری چی کار میکنیم؟ بازم شما دارم، حالا تصادف میکنیم. اینا رو ببین. این چیه؟ کارت عروسیمونه دیگه. نمونه است. قشنگه؟ نمیتونه اینجا ببینم، اشاره، ولی خوشگله. آره متنشی، متنش خوبه فکر میکنی؟ میگم نمیتونه اینجا ببینم، میگم متنش رو دوست داری؟ آره اونم بد نیه، قشنگه. آره چه قلبای کوچولویی به هم چسبیدی. نشون میدم با میدین من چقدر کارت دیدم تا اینا رو انتخاب کردم. عزیزم میدونم زحمت کشیدی، ولی خب من باید در نزدیک ببینم اینجا، نمیتونم. الان بهت نشون میدم، الان جلوتر بهت نشون میدم. باش. بفرمایید. خانم خوشگل فرم میخوام. ایفا خوشگل که شمایی، معلومه فرم میخوام. وایسا ببین، بیا اینو ببر بده به این آقا، پول فالت هم از خودش بگیر. بود دوباره آقا نومد، اینا هنوز خانم دارم. بده من امو، دست درد نکنه. یه دونه فالم برمیدارم. فالم برمیدارم. بیا اینم پولش. کار چطوره؟ بد نیست. فالم عالیه. بشکن، حواست باشه، حواست باشه. گفتم بشکن، نگفتم فرمونو بکن که. بیا درست، بیا سرچه. صاف. بس بود، بره.
وایسه همینجا یه خود دیگه تمرین کن، پارک دوب کن، یاد بگیری کاوری. نمیشه اینجا پارک دوب کرد. چرا نمیشه؟ تو قرار به من درس بدی یا من به تو؟ شما ولی جاش خیلی کمه. نه جاش خیلی هم خوبه، دو روز دیگه که تو باید اینقدر پیرت نمیاد. پس بریم یه جای خلوت. بابا جان میگن گواهی نامه بگیری جاده انحصاری که برات نمیزنن که بعد همینجا پارک کنی. من نمیتونم. میتونی میتونی انقدر تمرین کن خوب یاد بگیری که دیگه پشت سر خانوما صفه نذارن مردم. خالش قربونه این شادومات بره. سلام. سلام خاله. بهتری؟ نه بابا لهترم. چرا؟ حرف زدی با شوهر خاله؟ مگه دیشب بهتون اس ندادم نخوندی؟ الکی. اه. آها اون که گفتی که باش تلفنی حرف زدی؟ آره دیگه. نه خاله نرسیدم بخونم. اشکال نداره خاله، من الان کلی کار دارم، خب کارم انجام بدم، خودم توکپا میرم حضوری باش صحبت کنم. بابا فردا بچه من آزاد میشه از زندون، آخه نمیشه که. برو باش حرف بزن، بگو اگه بلند نمیشه حضوری بیاد یه اینقدر کاغذ بده این بچه به خنس نخوره موقع آزادی. حالا چرا خودتون نمیریم باش صحبت کنی؟ فکر میکنی نرفتم؟ بابا زبون آدمی زاد حالیش نمیشه که، تو باش حرف بزنی بهتر میفهمی زبون. خاله من برم اونجا بعد یه چیزی بگم، بعد آقا بهشاد یه چیزی بگه، بعد من ناراحت بشم، عصبانی بشیم، سوء تفاهم بشه. خاله بی خیال شو خاله. وایسا ببینم، یعنی تو نمیخوای واسه پسر خالت یه قدم برداری؟ والا جوهر نمک سوز دلش بیشتر از توه. خاله من الان تو شرکت کلی کار دارم. خب. امروز فرداست رئیس شرکت پیداش بشه. خب بریم. دو روز دیگه سر برج و کلی سهامدار. خود شما اولین نفری هستی که میگی ماهیانه من اولین نفر بده. خب ماهیانه من که باید اولین نفر بدی. بابا این برش این هم خشت دارم، بچه‌م میاد بیرون. خب خب ببر بده تو امضا کنن دیگه. دیگه چرا من سوال میکنه؟ بفرما خاله. بس بذار من برم کارم انجام بدم، بعد میرم خودم با آقا بهشاد صحبت میکنم. هرچند که میدونم این آقا بهشاد رضایت بده نیست. من که بچه‌ی من قاطی کرد آخه. سلام. الان موقع اومدنه؟ بابا اینجا چرا داد میزنی؟ میگم گفتم قتل کرده. بابا از نظر آقا بهشاد همین که اون بدون گواهینامه پشت فرمون نشسته، همین که زده ماشین رو ترکونده، همین که بیمه بهش تعلق نمیگیره، همین که تو پارکینگ خوابیده، این خودش شبه قتله. قربونت برم خاله جون، برای همین میگم خودت صحبت کن. بابا شما صحبت کنی فرق میکنه، شوهر خواهرته، تو یه جا دارین زندگی میکنین، یه رو درواسی یه چیزی. آره احترامم هم اتفاقا خیلی داره، منتها از وقتی که تلویزیون نشونش داد صورتش شطرنجی کردن، لج کرده باهامون، طلاق افسانه رو واسه همین گرفت. حالا نمیگه تو اینترنت همطوری فالوورش همطوری روز به روز کی و کی زیاد میشه که. فالووراش. فالووراش هر چی. ببخشید خانم، میخوام برم شهرک صدر. خب برو. اصلا چرا به خاله آشفته نمیگیم بهش بگه؟ میخوای من رو دست به سر کنی؟ من از تو میخوام تو بعد این کار انجام بدی. ای مگه من رو زدم به شوهر خواهرم که بچه منو بشونه پشت ماشین؟ خودت گفتی خودتم باید درستش کنی. خاله آروم باش. باشه ای میگه آروم باش. خب یادتون نمیاد خودتون گفتین دستشو بند کن به کار. خب بابا جان من چه سهم دارم؟ حقمه بخوام بچه من اینجا استخدام بشه، نه اینکه بشونه پشت ماشین. شما آوردین نشونش پشت رول، اونم از پشت زد به پلیس نامحسوس، بعدم معلوم شد گواهی نامه نداره. ای بابا هزار بار به این قادر گفتم که قطع نخا بشی بدرد. باید کار کن. ای وای دیدی چی شد؟ حواستو چرا جمع نمی کنی؟ دختری این چه کاری اون کردی؟ خانم من بهتون گفتم که نمیشه، شما خودتون گفتیم پارک کن. من بهت بگم بیافت تو چه تو من بیافت تو چه؟ حالا این چه کاری بود کردی آخه؟ حالا که چیزیش نشده، ببینید این چیش نشده. چیزیش نشده؟ خیلی خوب میرسون. باشه باشه. سلام آقای خواستار. سلام. من میرسونم خدا خدافظ. آقای خواستار. دورت بگم ببخشید یه عرض مختصری داشتم، خیلی حائز اهمیته، میگم آخر برج نزدیکه، اگه میشه یه خواسته ما رو یه برآورده بکنی ممنون دارت میشم. من مشکل ندارم، خواستت حله، ولی الان حساب کتاب شرکت به هم ریخته. خب. بعد خود رئیس بیاد زیر درخواست رو امضا کنه که محکم بشه. خب این چشه درستش نکردی؟ چرا درست همین الان میگم آقای خواستار، آخر برج دیگه شما خودت هر ماه یه کاریش میکردی. هر ماه لیست از این ور میفرستادن اون ور اون ور تایید میشد، حالا الان خودشون باید بیان اینجا تایید کنن. من به هوای تو اومدم اینجا. سلام خانم. سلام علیکم. چشم خاله شما برای درخواستت کپی بگیر. خاله من خاله. ببین من میگم که من که همین یه بچه رو بیشتر ندارم، با آقا بهشاد صحبت کن ببین مزه دهنش چیه، اگه میبینی پول میخواد خودت یه پولی بهش بده من جور میکنم. سلام خانم. بعد من جور میکنم بهت میدم. خب خاله اگر هم دیگه تاخچه بالا گذاشت ابن رو سنگ من از این شرکت بگی پول ماشینشو کلن بهش بده که خیالش راحت شه و بچه همون تونم. خاله به اونجا نمیکشه خاله جون، محلش میکنم. خاله جون من تو رو میشناسم، دو دقیقه دیگه نامزدت زنگ میزنه دلت رنج میزنه،
بی خیال خاله و پسر خالت میشی، گشت و گیلانت میگیره، عین اون مادر خدا بیامرزه. به ماندگارم که یه حرفو میزدی و دو دقیقه بعد نگاه شوینده خود پاک یادش میرفت. خاله جون من بیرون منتظرت میشم تا برگردی. خب دلم طاقت نمیاره. برای قادرم لباس تمیزم آوردم که وقتی میرم ملاقاتش خوش خبر باشد، که فردا وقتی مرخص شد چرک و چیل نباشه بچه‌م. آخه خاله کوفت و خاله میگه خاله با من بحث میکنه، من بیرون منتظرم. شما چرا هنوز اینجا وایسادی؟ خب بیا دیگه، کپی شناسا هم میخواد. بیا کپی کارت ملی چند تا؟ آقا اینا دستت باشه من بعدا ازت میگیرم. دورت بگردم هوامو داشته باشی ممنون دارت میشم. سلام علیکم. سلام. در این اتاق چرا بازه؟ اینجا چه خبره؟ آقا من دهنم قرصه. چه ربطی داره؟ نیم داره آقا. سلام آقا. سلام. خودشون تماس گرفتن، گفتم اتاقشون تمیز چی که اگه اومدن مشکل نداشته باشه. نگفتن کی میرسن؟ پروازشون امروزه، ولی چون مستقیمه ساعت دقیقه نگفتن. لیست پرداختارو تایید کردن؟ اون لیستی که برای من فرستادن که امضا نداره، احتمالاً همونم برای شما ایمیل کرده. کلاس تشریف بیه؟ بله. ببینم. خب این لیست پرداختی که این روه این تایید نکرده، این مساعده 500 میلیون تومانی منم نه. هر موقع تایید کردن سریع اطلاع بده. به خاطر حقوقای خودمونم که شده حتما این کارو میکنم، ولی میدونی که تو پروازن. خب اینا میگه پرواز غیر مستقیمه. بله. خب برسن توی فرودگاه، اونجا اینترنت هست دیگه، تماس میگیرن. خب منم باشون تماس میگیرم. نگران نباشین، ایشون میدونن من 500 میلیون برای سند زدن خونه احتیاج دارم. اصلا من بهشون میگم لیست پرداختارو تایید کنن. حقوق شما رو ممنون. خواستا چایی آوردم اینجا میفهمه یا بذارم اتاقتون. بیا که حالا اینجا چایی خورد کنه نفع دو بوم بشه. خواستا ایشالله عروسی ایشالله به زودی ایشالله بذارم اینجا من زود برمیگردم. آقا مثل همیشه بازم سرد میشه. باید میتونم برم وقت سفارت دارم. باز چی بری سفارت؟ میخوام برم خارج. الکی تو که میخواستی زودتر گواهینامه تو بگیری، حالا میخوای بری خارج؟ به انگلیسی ترجمهش میکنم بعد گواهینامه بین‌المللی بهم میدن. اونجا نمیتونی رانندگی کنی و فرمونش طرف راسته و همش فکر میکنی شاگرد راننده ای. حالا یه کاریش میکنم. خیلی خوب برو مواظب باش. آره گلول داری امضات هم که کردی؟ بله بله. من میهسل مجموع گفتم. خیلی خوب برو فقط نبیننده تا که منو نمیشناسه. ای تابلو دیگه تو رو ببینن میفهمن شاگرد منی. آقا بهشت من میدونم شما حق داری، ولی الان تو این شرایط خدایش خیلی داری سخت میگیری. من سخت میگیرم؟ اگه من سخت گیر بودم با آدمی که هیچی نداره کمی باشم صابون دختر میدادم. میدونم چی میگی ولی گوش بدیم. آقا بهشت شما بزرگی کردی اما قادر کوچیک کم کرد. همین تو این مورد چیزی ازم نخوا. نارگیری گذاشتم، پرتقال هم هفته گذاشتم، چیزی که لازم نداری؟ چشم آقا، چشم اشکال نداره، من جمع میکنم.
آقا بهشاد، این که نخواسته کلا برداری کنه. بابا شما شرط گذاشتی، اینم خواست به خواستش که دختر خالص برسه اینجوری گنزت خریت کرد. بعدم جز این کاری ازش به نمیاد که. ببین قادر واسه من تموم شد و رفت پی کارش، دخترم بی دختر. بعدش هم شما مگه نرفتی خواستگاری واسه شرط نذاشتن؟ خونه، ماشین، مراسم آنشنانی گذاشتن یا نذاشتن؟ بله. بفرما من چی خواستم ازش؟ فقط یه قلم، اونم کار. چیز زیادیه؟ اون که اومد پیش شما کار کنه، شما خود انداختیش بیرون. چند وقته میشه منی میتی؟ من 2 ساله. شما چند وقته میشه منی؟ 8 ماه. انداختمش بیرون چون مال کار نبود. مشتی نه بلد بود میوه رو واکس بزنه، نمیتونست با مشتری حرف بزنه، نمیتونست بار خالی کنه. بابا مشتری هم از دستش شاکی شده بودن. 2 روز دیگه مونده بود اینجا، منم میخواد جمع میکردم میرفتم به یه شغل دیگه. آقا جمع آخرم ببرم دیگه تمام. آقا بشت، آقا بشت، 2 دقیقه آروم باش، 2 کلم منطقی با هم صحبت کن. آقا یکم رحم داشته باش، این خاله ما یه چش اشک یه چشش خون. آقا خواهشا این یه بار به خاطر ما راه بیا. وقتی میگی یه بار آدم آتیش میگیره. شد آروم باشی دیگه آقا بشت. حمید اگه اون پسر خالته بردی سر کار، من دخترمو دادم دستش. گفت یه قراره بیا تو شرکت بشه راننده. ماشینی که زن بچه‌مو میبردم این ور اون ور دادم دستش، رفت زد داغونش کرد. بعد معلوم شد گواهینامه نداشته. تو هم میدونستی یا هیچی به من نگفتی؟ آخه اجازه بده. خودش که رفت افتاد زندان هیچی. منو برد جلو دوربین کرد سوژه. آقا بهشاد گذشته ها گذشته، تو رو خدا انقدر گذشته رو شخ نزن. من گاواهنم که شخ بزنم. گفتی گفتم. منظورم اینه که شما الان چی میخواین؟ الان که دخترتون تو خونه خودتونه، خسارت ماشینم که کامل پرداخت شده، اگه چیزی هم اضافه مونده من نقدن الان پرداخت کنم. بابا خاله همین یه بچه رو داره، دلش به اون خوشه. اینم که طبق قانون 6 ماه حبسش تموم میشه، فردا صبح میاد بیرون. اگه شما رضایت ندی حیف این جوون بمونه گوشه اولفتونی. همچی میگی حیفه، انگار دانشمند هوافضاست، میخواد بیاد بیرون چیکار کنه؟ دردسر میشه واسه من و خانواده‌ام. حالا خوبه مادرش نگفته من دو علاقه دخترمو گرفتم. اگه بفهمه که آوار میشه رو سر من. خاله‌م حق داشته. میدونم دیگه. خاله همیشه میگه. میگه قادر خیلی افسانه‌ایه. یعنی خاطر افسانه رو خیلی میخواد. اگه میگفت همونجا گوشه زندون دق میکرد. بیاد بیرون منو دق میده. آقا اینا آماده است. آقا بشه اینا رو من چیدم. آقا بشه این بار جدید ها اومده چی کنش کنم؟ به داداشت گفتم. آقا بیا من بگیم، بیا جواب منو بیا. آقا بشه قرار بود نه زن شوهر بشن که نشدن، ولی هنوز پسر خاله دختر خاله هن. آقا بشه تا ابد که نمیشه اون تو نگهش داشت. با ما همه با هم فامیلی، مردم چی میگن؟ آقا شما رضایت بده این بیاد بیرون. من خودم یه جوری نرم بهش میگم. بهتون قول میدم اگه خواست سمت خونه شما آفتاب بشه میذارم قلم پاشو خورد میکنم. جون آقا بهشاد، جون خاله آشفته. ببین چه جوری داری منو میذاری لای منگنه حمید؟ من قول میدم. من دارم قول میدم. حمید داری ضمانت میکنی ها؟ باشه. ببین دور و بر خونه من پیدا نشه. دردسر جدید درست نکنه برای من. به جون عمو پرویزم قول میدم بهتون. چش، میرم رضایت میدم. مخلصم آقا بهشاد. دست شما درد نکنه. خیالتون راحت راحت. چی شد جونم بالا آوردی؟ بالاخره رضایت داد. خب حالا کور که نکنی، 2 کلم حرف زدی رضایت گرفتی. دستاتم درد نکنی. کار دارم بابا عجله. میام تا تو یه وار بزنی اومدم. دست درد نکنه دیگه خاله. وار بازی کنی اومدم. آقا سلام.
ببخشید معذرت میخوام. من این لباسا رو کجا باید تحویل بدم؟ اونجا اتاق ملاقات. خب تشریف ببرید همونجا. اتاق ملاقات کجاست؟ هزار بار اومدم میگم اینا رو کجا تعبیر بده خود سرم قرار آزاد چه. خانم همونجا تشریف ببرید اتاق ملاقات، بپرسید بهتون میگن که کجا تعبیر. بله بله باشه. حالا زود بیا یا آقای عزیز لطفا اینجا پارک نکنید. آقا الان رفت زود بیا. عزیز من واسه ما مسئولیت میشه اینجا پارک نکن. بفرما عزیزم. خب میخوام آقا این در باز کن من بیام تو پارک کنم که برای شما هم بد بشه. آقا مگه من با شما شوخی دارم؟ زنگ میزنم جرسری بهت ماشین تو ببره. بفرما آقا اینجا پارک نکنید لطفا. بفرمایید. چپ چپ و سری کن. خوبه دست روزی کف دسته این کف دسته تو کف دسته اون صفه شست و فشار نده شست و فشار نده داداشم. جونم داداش بشمار. آماده آماده یک دو سه همه زورتون همینه داداش تمامش کن. گود شدی. الو. تا آخر هفته شلوارم و تو میشوری، جورابام هم تو میشوری، جفتتون هم اتو میکنین. جمعش کن بابا، جمعش کن. هی میگن چپمون چپمون. بابا چپ دوتاتون.